سلام، چه خبر خوشتی؟ سلام، چه خبر؟ منی پکم. به چه روزی افتادم و زبونم بند اومده. روز بخیر. روز بخیر. برای عرض تسلیت اومدم. یوسف خونه است؟ نه نیست. باشه، داخل منتظر میشم. چیزی میل داری؟ زحمت نکشین، بفرمین بشینین. الان مادرم هم میاد. وقتی پسرم بهونه گرفت رفتن سر خاک. برای شما هم سخته. نمیدونم چی بگم. واقعا سخته. با این سن بیوه شدم. اصلا اینطور نگین. شما هنوز جوونین، خوشگلین. یکی سر راهتون قرار میگیره. آخه کی میاد منو بگیره؟ یه بچه بزرگ دارم. دیدین شما هم ساکت شدین. میخواستم یه چیزی بگم اما دیدم الان جاش نیست. حالا بگذاریم. من الان حوصله دیدن کسی رو ندارم. قلبم میسوزه. من کارتمو میدم بهتون. اگه چیزی لازم داشتین بخرین. لطفاً بگیرین. تو اینجا چی کار داری؟ برای تسلیت اومدم. بریم تو حیاط. باشه. مامان و وارال کجان؟ رفتن سر قبر. بگو بینم، تو لیلا کریم اغلو چی کار داشتی؟ اول تو بگو، تو خونه من چی کار داری؟ زشت پسر، مردونگی کردم اومدم بهتون تسلیت بگم. حالا نوبت توه. لیلا کیه؟ از کجا میشناسیش؟ نمیشناسم. پیشنهاد کار داد. پیشنهاد چه کاری؟ خواست بادیگاردش شد. مجب. به لطف من تو استانبول معروف شدی ها. خب تو چی گفتی؟ گفتم کار داره. پسرم تسلیت بگم مادر جان. ممنون پسرم. خوش اومدی پسرم. زود باش برو دستاتو بشور عزیزم. مرسی دخترم. زنده داشت. یه لحظه میای.
مرد غریبه رو راه میدی؟ رئیست یوسف. یعنی چی؟ بیرونش میکردم؟ معلومه که آره. اون اینجا چی کار داره؟ جانان جون گوشواره هم چطوره؟ عایشه گل! مهتاب! بله جانان خانم. عایشه گل کجاست؟ امروز مرخصیه. این چیه؟ گوشواره. تبریک میگم. این چیه؟ گوشواره پینار اینجا چی کار میکنه؟ نمیدونم. مهتاب بگو گوشواره پینار اینجا چی کار میکنه وگرنه برات بد میشه. چت شده؟ اینقدر قدم میزنی؟ آزمایش دی ان ای رو بگیریم آروم میشم. نمیفهمم تو چرا استرس داری؟ اونا باید نگران باشن. نمیشه کارای فرشاد رو پیش بینی کرد. میترسم حقی چیزی بزنه. نمیتونن کاری بکنن، آروم باش. کجا میری دخترم؟ از خونه فرار میکنه. استغفرالله، این چه حرفیه؟ مامان کجا رو دارم برم؟ دارم میرم خرید دیگه. بذارش اونجا. نوش جان جانم خانم. ممنونم. صبر کن. بفرمایید خانم. مگه من به شماها نگفتم تو این خونه هرچی من میگم و انجام میدین؟ گفتین. پس چرا وسیله پینه رو نگه داشتی؟ من دلم نیومد. برای همین دادی به لیلا؟ فکر کردم شاید بخواد یادگاری خواهرشو نگه داره. خیلی فهمیدی. اما من نمیتونم کار بدی که در حقم میشه رو بی جواب بذارم. عادت دارم. برو وسایل تو جمع کن. حالا که خیلی از لیلا خانم خوشت میاد برای اون کار کن. برو. اما جانم خانم. چیه؟ اما چی؟ من قصد بدی نداشتم. اما یکم پیش چی گفتم؟ گفتم تو این خونه هر چی که من بخوام همون میشه. گفتم یا نگفتم؟ الانم میگم که وسایل تو جمع کنه و برو برای لیلا جونت کار کن. گفتم برو. سبده خانوم من میرسونمتون. بارون میاد وسایلتونم سنگینه. مردمو که میشناسین حرف در میارن، بهتره نیان. بفرمایین لطفاً. چه حرفیه؟ بزرگش نکنین. هر کی چیزی بگه زبونشو میبرم. میرسونم. بفرمایید. با توجه به اینکه آزمایش دی ان ای ثابت میکنه لیلا خانم دختر مرحوم آقای رائف هستن، موکلم لیلا خانم وارث نصف میراث باقی مونده از پدرشون آقا رائف میشن. فردا اگه بتونیم از شما اطلاعات اموال باقی مونده مرحوم رائف و ارزش حسابهای شرکت رو بگیریم، ارثیه موکلم رو راحت‌تر حساب میکنیم. باشه، نگران نباشین. من به وکلا اطلاع میدم در اسرع وقت اطلاعات لازم رو بهتون بدم.
واقعا منم غافلگیر شدم. لطفاً باور کنین من نمیدونستم که پینار یه خواهر داره. برای همین اگه چیزی گفتم که دلتون شکسته معذرت میخوام. به جمعمون خوش اومدین. من میگم زود اتاقتون رو آماده کنم. نیازی نیست. اتاق پینا رو خالی نکردین. من اون اتاقو میخوام. چی شد؟ چرا وایسادیم؟ گفتم یه چایی بخوریم. مامانم تو خونه منتظره. 5 دقیقه بیشتر نمیشه. روزای سختی رو میگذرونین. یکم هواخوری واسهتون خوبه. مزاحمتون نشم. اینجوری نگین، امروز کلن تعطیلم. من اینا رو جمع میکنم. دست نزنین، بذارین بمونه. برای فردا یه جلسه با هیئت مدیره ترتیب بدین. میخوام تو مدیریت شرکت یه سری تغییرات بدم. مثل چی؟ خیلی وقت کار میکنین، خسته شدین. یه کم استراحت براتون خوبه. حالا میشه لطفاً منو تنها بذارین؟ بله. چی شد؟ چرا خندیدین؟ هیچی، چیزی نیست. یه چیز به ذهنم رسید. خب بگید چیه؟ یهو بد برداشت میکنین، عصبی میشین. نه عصبانی نمیشم. خب پس دیگه تقصیر من نیست. میگم خیلی خوشگلین. جدی میگی؟ من دروغ نمیگم، هرچی ببینم میگم. میشه بریم؟ ببخشید اگه ناراحت شدی. نه، خونه منتظرن. چرا ناراحت شم؟ خیلی وقت کسی به هم نگفته بود که منم خوشگلم. حتما مامانمه. الو؟ چی؟ تو سالن بازی؟ بازداشتگاه که نبردنش. نه نبرین، الان میام اونجا. باشه خیلی خوب، اومدم. چی شده؟ وارول پسرم، فرستاده بودمش مدرسه، بردنش کلانتری. گفتن تو سالن بازی پیداش کردیم. من الان باید پس برای بچه رو بیاریم. بهتون زحمت نمیدم. نه بابا چه زحمتی، بفرمایید. بقیه پولتون رو نمیخواین؟ مهم نیست، بفرمایید. بسه آیشه گل، خودتو ناراحت نکن. نگران کار و پول نباش. چیزی لازم داشتی بیا پیش من باشه. حتی میتونم بیارمت پیش خودم. خیلی هم خوشحال میشم، اما اونجا بیشتر به کارم میای. دیگه غیر ممکنه. جانا خانم دیگه نمیذاره برگردم.
صبر کن. معلوم نیست. اونو بسپر به من. برو تو، حرف داریم با هم. زنده داشت. تو ماشین اون مرتیکه چی کار داشتین؟ داشتم از خرید برمیگشتم، دستم پر بود. خب چی کار میکردم؟ خب سوار تاکسی میشدی. اینقدر سخته؟ اینم بهانه است؟ عمو جون من نمیخواستم سوار اون ماشین بشم. تو ساکت، هیچی نگو. بگم چه غلطی کردی؟ چی میخوای بگی؟ چی کار کرده؟ اینجا چه خبره؟ پسرم چرا عصبانی؟ زنده داشت میدونه چی شده. مگه چیه ها؟ یه جوری حرف میزنی انگار من کار بدی کردم. هر کاری دلم بخواد میکنم، هر کیو بخوام میبینم. نمیتونی دخالت کنی. منم احساس دارم. به کار خونه بره سفدا، به مامانم بره سفدا، به وارول بره سفدا. مگه من آدم نیستم؟ به خاطر یه چای خوردن بهت حساب پس نمیدم. تو امانت داداشمی، مراقب رفتارت باش. کاری نکن که پشت سرمون حرف در بیاد. فهمیدی؟ الان یادت اومد که منم هستم؟ درست درمون خونه نمیای. یه بار نمیشینی توی خونه. حتی روزی یه بارم حالمونو نمیپرسی. اومده میگی خونه وادم؟ برادر زادتو امروز از کلانتری جمع کردم، خبر داری؟ خدا رو شکر آقا چنگیز خان بود. خدا خیرش بده. دیگه اسم اون مرتیکه رو به زبونت نیار. هرگز زنده داشت، هرگز. شوهرم بود اینجوری نمی کردین. نمیذارم مادر و پسر لهم کنین. پاشو عزیزم، هوا سرده. برو تو. این همه نقشه کشیدیم. من جز دخترم نمیتونم به چیزی فکر کنم. عمو وداد، طبیعیه. تو مادری. دلم آتیش میگیره. یکم صبر کن. دیگه هر وقت بخوای میتونی الیفو ببینی. به زودی همه چی درست میشه، باور کن. میخوام برم یکم با ماشین بگردم. باشه عزیزم، برو بگرد. حالتم میاد سر جاش. فقط هوا سرده. لباس بپوش سرما نخوری. باشه؟ باشه. مریم. بله داداش. فردا میای کشتی رو تمیز کنیم؟ باشه داداش. یوسف دیگه نمیاد برید ماهی گیری؟ خیر این وقت شب اینجا چی کار داری؟ حوصله نداشتم. اومدم بیرون بگردم. اول رفتم رو تپه، بعدشم اومدم اینجا. تو چت شده؟
یه وقتایی فکر میکنم خواب میبینم. میگم بیدار میشم، داداشم برمیگرده با بارل توپ بازی میکنه. زن داداشم رو نگاه میکنه، خوشحال میشه. مثل قبل دوباره همه دوره یه سفره میشینیم. منم مثل قبل به زندگی آروم خودم ادامه میدم. باور کن دلیلشو نمیدونم، ولی میخوام هر کاری از دستم برمیاد برات انجام بدم. هیچی برام مهم نیست، نه پول نه چیزی. دنیا رو میدم که داداشم برگرده. از همه چی میگذرم. بگیر. بهتره این پیش تو باشه. گردنبند پیناره. وقتی نجاتش دادم آوردمش اینجا. افتاده بود، دیدم رو زمینه. این خیلی قشنگه. روز مادر مبارک مامان جون. ممنونم یه دونه من. حالت خوبه؟ الیف میافتی. نه تو مامان من نیستی. هیچی برام مهم نیست، نه پول نه چیزی. دنیا رو میدم که داداشم برگرده. از همه چی میگذرم. دیشب کجا بودی؟ فکر میکردم. چه فکری؟ خب بقیه کجا؟ همه رو فرستادم برن. چرا؟ برای اینکه بزرگترین فرصت زندگی تو بهت بدم. نمیشینی؟ عمو وداد میشه تنهامون بذاری؟ عمو وداد لطفاً.
همه چیزو بهت میدم. شرکت، خونه، هرچی از بابام ارث رسیده میدم به تو. در قبالش یه چیز ازت میخوام. چیه؟ بگو ببینم. الیفو میخوام. سرپرستی الیفو بده به من. همه چیو میدم به تو. خب نمیخواین چیزی بگین؟ فکرم اینقدر به هم ریخته نمیدونم از کجا شروع کنم. واسه چی؟ چرا به خاطر بچه که تا حالا ندیدینش از همه چی میگذرین؟ فکر نکنم بابای خوبی باشین. جدی؟ منم فکر میکردم شما واقعا آدم خوبی هستین. بدون اینکه منو بشناسین چطور میتونین بهم توهین کنین؟ من شما رو خوب میشناسم. انقدر پستین که میتونین با صمیمی‌ترین دوست خواهرم بهش خیانت کنین. لطفاً مراقب حرفاتون باشین. ما بعد از گم شدن پینار صمیمی شدیم. یعنی انتظار دارین باور کنم؟ لطفاً شوخی نکنین. شما چی؟ چرا فکر کردین به خاطر پول از دخترم میگذرم؟ به نظرم عجولانه تصمیم نگیرین. فکر کنین. برای هممون بهتره. خب چی گفتین؟ لیلا جواب بده. حضانت الیفو خواستم. چی؟ نفهمیدم، شوخی میکنی؟ چرا تعجب کردی؟ چون منم مثل تو فرشاد خوب میشناسم. اصلا از دخترش نمیگذره. در ازاش همه چیو به نامش میکنم. چی؟ مگه دیوونه شدی؟ چرا اینو بهش گفتی؟ آره عمو ودا، دیوونه شدم. اگه این بلاها سرت میومد تو هم دیوونه میشدی. از اینکه هر شب کابوس ببینم خسته شدم، میفهمی؟ از دلتنگی دخترم، از این بازی مسخره، از لیلا کریم اغلو بودن دیگه خسته شدم. فقط میخوام به دخترم برسم. کار اشتباهی کردی لیلا. اینطوری نقطه ضعف تو نشون دادی. کجا میری؟ نمیدونم. ببین اگه کارت زود تمام شد به ما یه سر بزن. خیلی خوش میگذره. نه داداش مرسی. درویش که برگرده خب شب میرم ماهی گیری. باشه پس قسمت باشه فردا میبینمت ها. چه خبر؟ سلام. چیزی فهمیدی؟ راجع به پینار تحقیق کردم. خب باباش از تاجرای سرشناس استانبول بوده و خیلی هم پول دار. وقتی میمیره همه ثروتش به دخترش میرسه. چه ربطی به داداشم داره؟ دختر متأهل بوده. وقتی گم میشه همه ثروتش به شوهرش میرسه. یعنی اینکه ممکنه ماشین دختره رو عمدی فرستادن ته دریا. ولی هنوز نفهمیدم چه ربطی به داداشم داره. اگه میخواستم پینا رو بکشن شاید داداشت همه چی رو دیده. به شوهر زن مشکوکی؟ آره، بهترین سر نخیه که دارم. اما اول باید اسلحه قاتل رو پیدا کنم. آدماشون تو کلانتری چی؟ پنهونی این کار رو میکنم.
خبردار نمیشم. طوری میگی انگار میدونی کار کیه. نمیتونم اینو بگم. فقط در حد یه حدسه. فکر نمی کنم بابای خوبی باشین. عزیزم؟ من داشتم میرفتم. اینطوری میای استقبالم؟ میرم دنبال الیف. ولی الان که تعطیل نمیشن. دلتنگش شدم. اجازهشو میگیرم. تو یه چیزیت شده. حالت خوبه؟ لیلا سرپرستی الیفو میخواد. نه بابا دیگه چی؟ در ازاش از ارسیه میگذره. این زنه هر روز که میگذره بیشتر منو متعجب میکنه. به نظر چرا الیف براش مهمه؟ ساده است عزیز دلم، چون اون یه زنه. معلومه که حرف زدن با الیف باعث شده احساس مادری کنه. تو مردی متوجه نمیشی تو این سن حس مادری میتونه از هر چیزی مهمتر باشه. لیلا همه چی رو میدونه. پینار بهش گفته. این زن منو مضطرب میکنه. بسپرش به من عزیزم. یکم باهاش گرم بگیرم حل میشه. میفهمم دردش چیه. من میرم دنبال الیف. لیلا کجایی؟ چنگیز خان دقیقاً جاییه که میخواین. هم به آلاچاتی نزدیکه، همین که قیمتش خیلی فوق‌العاده است. دقیقاً 5.5 هکتاره. آخرش چند در میاد؟ فکر کنم با 2.5 میلیون لیر میشه معاملش کرد. باید به شریک من بگم. البته حرف بزنین، ولی ما میتونیم یه بیانه کوچیک ازتون بگیریم؟ بیانه؟ فکر کردی با کی حرف میزنی تو؟ باشه زود عصبانی نشین چنگیز خان، یکم منتظر میمونم، ولی شما هم یکم عجله کنین. باشه؟ میتونی بری. خسته نباشی. خوش اومدی. این کمیسر یلماس اومد پیشم. چی میگفت؟ نفهمیدم. انگار همه چی رو میدونه. تعجب میکنم که همه چی راحت فهمیده. با افراز هم دست نباشه. ممکنه. به ذهنم رسید. میخوای همه چی رو بهش بگی؟ شب میرم دنبال اسلحه. منم بات میام. نه من تنهایی میرم. چرا زود اومدی دنبالم بابا؟ خیلی وقت فرصت نشده پدر و دختر با هم باشیم. به خالم هم بگی؟ چرا؟ دوست نداری تنهایی وقت بگذرونی؟ نه وایسه این نیست. با خالم همش از مامانم حرف میزنی. تو از مامانم هیچی به هم نمیگی. منم حرفشو بزنم بحثو عوض میکنی. خالم اینجوری نیست.
حالا رنگ روشن استفاده نکردم. زیاد روشن نیست، فقط یکم رنگشو ملایم‌تر میکنه. فکر میکنم. سلام. خوش اومدی لیلا، چطوری؟ ممنونم، تو چطوری؟ منم خوبم. والا هاکان میگه موهامو روشن کنم، نمیتونم تصمیم بگیرم. هاکان جون، لیلا اینجا بشینه؟ بله جانم خانم، بفرمایین بشین. من فقط مانیکور میخوام. گولای به لیلا خانم برس. لیلا جون، امروز دوباره متعجبم کردی. پس آقا فرشاد گفته؟ البته که گفت ولی کنجکاو شدم. چرا الیف؟ چرا ازدواج نمی کنی و بچه دار نمیشی؟ چون خواهرزادمه. بعدش هم تو این سن به ازدواج فکر نمی کنم. عزیزم، سن و سال چشه، خیلی هم خوشگلی. هر مردی هم که بخوای و به دست میاری. خیلی ممنون عزیزم. مشکلم هم همینه، کسی رو نمیخوام. خودت میدونی. فقط اینو بهت بگم که قانع کردن فرشاد غیر ممکنه. شاید تو بتونی. ازم کمک میخوای؟ برای تو هم بهتره. نمیخوای مادر بچه خودت باشی؟ ببین تا الیف هست فرشاد بچه دیگه ای نمیخواد. باشه، تمام سعیمو میکنم. ولی اگه بازم فرشاد جان الیفو نده چی کار میکنی؟ شکایت میکنی؟